ما خود تو را ندیدیم، ما خود تو را ندیدیم، نام خوشت شنیدیم، دین تو برگزیدیم یا مصطفی محمد. آن محمد که احمدش خوانند، نور چشم دو عالمش خوانند. محمد بشر لا کالبشر بل هو کالیاقوت بین الحجر. چه بویی و چه روح و ریحانی و چه پیامی از این اسم عاید ما می شود، به ما می رسد. میم ه میم دال محمد. محمد پرچم سفید دستش بود، پرچم صلح و صفا. و کنتم علی شفا حفرة من النار. به اوس و خزرج داره میگه خداوند فانقذکم منها. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله دا. چه رحمت مهداتی است. نامش همین، فقط نامش برده بشه آرامش بر دل هاست. بوی خون ازش نمیاد. بوی کفر و نفاق و تفرقه و کینه و عقده و دو دستگی و بخل ازش نمیاد. بوی روح و ریحان. گل محمدی چه ازش میگیرن؟ عرقی از گل محمدی میگیرن، همین گل غنچه سرخ رنگ که چشم نواز و دلرباست. وقتی میجوشانند عرقی میچکد که فضا را عطرآگین میکند. اسم اون عرق گلاب هست. از بس که عرق محمد صلی الله علیه وسلم خوشبو بوده، گل محمدی با گلابش رو تشبیه کردن به عرق رسول الله صلی الله علیه وسلم و گفتن گل محمدی. که گلاب در مقابل روح و ریحان و بوی خوش محمد خجالت میکشد. ماه فرو ماند از جمال محمد، سرو نباشد به اعتدال محمد. واقعا ماه فرو ماند از جمال محمد. این محمد کی بود و چی بود؟ بطل الابطال بود. تاریخ مثلش نزاییده. ندیده عاشق شدیم. گله‌دار کدام، مدینه کجا؟ ما خود تو را ندیدیم، نام خوشت شنیدیم، دین تو برگزیدیم یا مصطفی محمد. از خداوند امید شفاعتش را داریم. شاید همین محبت ما دستگیری باشد که روز قیامت دستمان را بگیرد. انا لها انا لها یا رب امتی امتی. در چنین روزهایی در کل ممالک اسلامی مجالسی برپا میکنن، ولی متاسفانه تو این مجالس به گیسو و شکل و قد و قامت و مو و ریش پیامبر صلی الله علیه وسلم میپردازند. این را بدانید که کمالات خلقی پیامبر تحول آفرین نبود، گرچه تحول آفرین بود، کامل ترین شخص بودن و کامل ترین شخصیت بودن. اما چیزی که تحول آفرین بود و انک لعلی خلق عظیم، اون چیزی که خداوند تعریف و تمجید او کرده،
اون اخلاق عظیم تحول عظیم آفرید. تو مراسم مولودخانی و برزنجی میگوید رنگ چشم محمد اینطور بود صلی الله علیه و سلم، رنگ موی پیامبر اینطور بود صلی الله علیه و سلم، محمد اینطوری به دنیا آمد صلی الله علیه و سلم، بین کتفش این اندازه بود صلی الله علیه و سلم، ریشش سینه هاشو پوشنده بود صلی الله علیه و سلم، رنگ پوستش اینطوری بود صلی الله علیه و سلم. بعدم حلوایی میخورن و بلند میشن که حق پیامبر رو ادا کردیم در ماه ربیع الاول. این حق پیامبره. قبل از بعثتش مشرکین عرب، مخالفینش، معاندینش این شخصیت رو به 5 تا صفت معرفی کرده بودن: محمد امین، محمد طاهر، محمد صادق، محمد حکیم عاقل، یعنی محمد رحیم مهربان. هر رهبر امت اسلامی در ممالک اسلامی این 5 تا صفت رو داشته باشه اون پیغمبر گونه است. هر کدوم یکی از این صفت ها رو نداشته باشه سایر صفت ها رو به هم میزنه، تحت شعاع قرار میدهد. نباید یکی از این صفت ها از مصلح و بزرگ و مرشد و حتی عامه مسلمین، اما این صفات اگر در بزرگان و سیاستمداران و فرماندهان سیاسی و علمی و نظامی و انتظامی و مدیریتی ممالک اسلامی باشد هیچ قدرتی در مقابل اونها نمیتواند. امروز چیزی که بزرگان ممالک اسلامی کم دارند امانت هست، صداقت هست. محمد امین این لقبی است که دشمنان بهش دادند. از امانت این محمد امین چند درصد ما پیروانش بهره بردیم؟ شما دیدی وقتی که یک مسیحی یا کشیش اسم عیسی مسیح می آورد کل مسیحایی که نشستن همینطوری می کنند. ولی صلوات ها خیلی بیجانه. البخیل من ذکرت عنده ولم یصلی علیه. اجماعا یک صلوات محمدی غرقت بفرمایید. صلی علی محمد آل محمد و صحبه سلم. محمد امین امشب برو خونه به خودت نمره بده چند درصد سهم تو از امانت محمد شده صلی الله علیه و سلم، چند درصد تو بهره بردی از این صفت. صفت دوم صداقت، حلقه مفقوده رشد و توسعه و توانمندی و پیشرفت و خاتمه به خیر شدن. صداقت کجاست؟ نماز جنازه رو صداقت خوندن، دفنش کردن. از صداقت محمد صلی الله علیه وسلم چند درصد، چقدر سهم و بهره من و تو شده؟ محمد طاهر، یا محمد چه چیزی تو رو وادار کرده خدایان ما را و معتقدات ما را در جزیره العرب که از آبا و اجداد به ارث بردیم زیر سوال ببرید؟ کمبود پست و مقام دارید، تو را رئیس مکه میکنیم، ام القرای عرب. کمبود مال داری، یتیم بودی، فقیر بودی، تو رو جمع میکنیم، مال و اموال تو رو غنی ترین میکنیم. کمبود شهوت دارید، زن دارید،
زیباترین و جذابترین و جوانترین و کم سن و سالترین دختران عرب را به تو میدهیم، دست از این کار بکش. درست ما جمال یوسف مثال میزنیم، اما مهر محمد چیزی دیگه هست. جمال یوسف مثال میزنیم علیه السلام، اما مهر محمد صلی الله علیه وسلم یه چیز دیگه است. اشرف رسوله و اشرف اولوالعزم رسوله. جبرائیل هم دست ادب بسته، جای رسیده که جبرائیل نرفته. جبرائیل فقط 7 معراج از 10 تا معراج رفت، 3 تای باقی مانده تنهایی رفت. به سدرة المنتهی و مقام قلم به عرش خدا به تنهایی رفت. با اون همه جمالی که داشت، جوانی که داشت، نه لب به شراب زد، نه اعتنایی به دخترای زیبای مکه کرد. و اولین زنش 25 ساله 40 ساله دوبارم بیوه شده بود. ام المؤمنین خدیجه، ام الاشراف. محمد امین، محمد صادق، محمد طاهر، یکی از سنت هایی که برای طهارت و عفت آورده ازدواجه. امروزه چقدر مسلمان ها در جشن ازدواج جوتار بی عفتی می شوند، در جشن عفت در شب جمعه، در جشن پاکی دچار بی عفتی و بی ناموسی می شوند. خیلی از دامادها هم در شب زفافشون سکران و مستن، خمر نوشیدن به گمان خودشون که فرشته آغوشی خوشبختی رو در آغوش گرفتن. خیلی از جوانای مسلمان در شب زفافشون سکرانن. دستی ارکه سکرانه، میگه تا شراب نباشه من نمیزنم، نمی نوازم. زن و مرد میرقصن تا دم صبح، جشن عفت، جشن ازدواج. عروسم رو مبل نشسته، چراغانی کردن نیمه لوخت، از آرایشگاه که میاره همجور بوق میزنه تو خیابونا. شما شنیدید که بگن ماشین داماد نگاه کنید؟ شنیدید تو عمرتون؟ بچه ها ماشین داماد نگاه کنید؟ من که نشنیدم. همین میگم ماشین عروس خانم رو نگاه کنید. راننده هم داماد بوق میزنه، این عروس من خوشگل نیست که شما نگاه نمی کنید؟ از آرایشگاه دارم میارمش، دنبال من راه بیفتی بوق بزنید. عروس منو تماشا کنید. بی عفتی به کجا؟ بعد میخواد از کانال این زن به عفت برسه. یک نکته درباره زن به این دامادای عزیز بگم. مجری برنامه حرف زیبایی نقل کرد، خیلی منو متأثر کرد. و اون دیپلمه عزیزمون که 1 ماه پیش داماد شدن، جزو همین قافله بودن، آقای کمالی، واقعا توصیه های زیبایی بود به این جوان ها که من فکر میکنم بهترین هدیه امشب به این عزیزان بود. منو خیلی متأثر کرد. قدیمای ما میگفتن به نقل این عزیزمون، آقای رنجبر دیگه، اشتباه نگفتم؟ اگر دعای مستجاب میخواید برید از عروس دامادا و از عروس و دامادای که در شرف ازدواج علیا دارن عروس و داماد میشن، از اونها دعا بخواهید. این مصداق حدیث هم هست که پیامبر صلی الله علیه وسلم فرموده، خداوند در حدیثی فرموده که من از 3 نفر واجبه که حمایت بکنم. یکی از مجاهدی که در راه رضای من داره جهاد میکنه باید نصرتش بکنم، و دوم جوونی که رو به ازدواج آورده به قصد حفظ عفت و شرم و حیا و پاکدامنی خودش و همسرش.
بر من واجبه که ازش حمایت بکنم. اگر از فقیره از فضل خودم غنیش میکنم. این یکونوا فقرا یغنیهم الله من فضله. اگر خدا بر خودش واجب درسته که از شما حمایت بکنه، قطعا کسی که به سوی عفت میره و مراسمش هم مراسم حفاظت بر عفت و پاکدامنی است، دعاش واقعا مستجابه. چه سوژه زیباتر و برای خدا دوست داشتنی تر جوانی که در معرض شهوت و زنا و جهنم قرار گرفته بیاد شهوتش و عفتش رو با همسر شرعیش مطرح بکنه و به رضای خدا برسه. چطوری خداوند از این حمایت نمیکنه؟ چطوری دعاشو مستجاب نمیکنه؟ اگر دعای پیری مستجاب بشه خود دیگه شهوتی نداره. دعای کسی مستجاب میشه که شهوت داره، شهوتشو کنترل کرده و دعا بکنه. خداوند از پیر با تقوا خیلی خوشش میاد، اما از جوان با تقوا به مراتب خوشحالتر میشه. خداوند از جوانی که معصیت میکنه خیلی تعجب میکنه، ولی از پیرمردی که 70 سال 80 سالشه هنوزم میگه یالا دستمال بیار، هنوزم دل داره برای رقصیدن. جوان میخواد عروسیش اسلامی بکنه، مادر بزرگش نذر گرفته که دستمال بازی بکنه. نه، مادر بزرگش نذر گرفته. محمد طاهر، محمد عاقل حکیم، هیچ موقع حرف بیهوده نزد، حرف خلاف منطق نزد. 13 سال نه صحبت از نماز و روزه و زکات و حج کرد، 13 سال فقط رو فکر عرب کار کرد تا اون حس فکر کردن را درش بیدار کرد. وقتی که عرب فکر کردن رو از نو به دست آورد، جامعه جاهلیتی که فکر نمی کرد جاهل شده بود، چون فکر نمی کرد کور شده بود و جاهل شده بود. خدمتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به عرب کرد و جاهلیت عرب، حس فکر کردن رو در اونها 13 سال بیدار کرد. وقتی بیدار کرد و فکرمند شدن، خودش از جمع اونها رفت به کجا؟ رفت و بزرگان قوم که منافعشون در خطر دیدن که چه؟ عموم مردم جزیره العرب دارن فکرمند میشن، منافع مادی و مقام و منزلتشون داره چه؟ از دست میره. توطئه کردن، اون رفت بیرون. اما به گواهی خود ابو سفیان و هند در شب فتح مکه، وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از 8 سال برگشت با 10,000 سرباز مجاهد، اطراف مکه خیمه زد و آتش روشن کرده بودند. این زن و مرد بعد از 23 سال مبارزه در بالکن خانه ایستاده بودند، با هم درد دل می‌کردند و آخرین ثانیه های پست مقامشون رو داشتن بررسی می‌کردند. یک دفعه یکیشون گفت که روزی که محمد رو از مکه خارج کردیم، دل اهل مکه هم باش رفت بیرون، دل اهل مکه هم با خودش برد به یثرب و این یک واقعیته. و دومی گفت که مرد، من میبینم که محمد از روی دیوار نمیاد، محمد از کانال دل وارد میشه، دل رو تسخیر میکنه. ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك وما ارسلناك الا رحمة للعالمین. واقعا رحمت مهداتی بود. وقتی که مردم فکرمند کرد، خودش رفت بیرون، دنبالش راه افتادن، دویدن، دوباره باش برگشتن. 10,000 نفر ظرف 8 سال بعد از هجرت برگشتن و مکه تسلیم شد. و وقتی با همون 10,000 نفر فکرمند برگشت، قبل از وارد شدن به مکه نگفت هجوم به مکه، نه، وارد شدن به مکه گفت شمشیراتون رو تو غلاف بگذارید، کسی حق نداره دست به شمشیر ببره، از شمشیرش از غلاف بیرون بیاره، نشون اینها بده. رفت خود بخون،
چوبی در دستش بود، میزد تو شکم بت‌ها. قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. یکی بعد از دیگری سرنگون میکرد. همه جمع شده بودن زیر دو قدمش، همشون. بعد یک جمله تاریخی به اونها گفت: یا معشر قریش ما تظنون انی فاعل بكم؟ قالوا اخ کریم و ابن اخ کریم. قال اذهبوا فانتم الطلقاء. ای معشر قریش، گمان شما درباره من چیه؟ 23 سال مبارزه کردید، گمان شما درباره من چیه؟ 21 سال. گفتن برادر بزرگوار و باگذشت و سخاوتمند و کریم و پسر برادر بزرگوار و سخاوتمند و کریم. گفت همتون برید که آزادید. عفو عمومی اینطوری بر دلها حکومت کرد. محمد حکیم واقعا سیاستمدار بود، حکیم بود، دوراندیش بود. حتی نیامد ابو سفیان رو مسله بکنه، نیامد هند رو مسله بکنه. هند جگرخواری که جگر حمزه رو با خنجر سینه‌ش رو شکافت در غزوه احد و جگر حمزه رو به دندان گرفته و بعد پرت کرد رو زمین. نیامد انتقام از هند بگیره، نیامد انتقام از ابو سفیان بگیره، بلکه این جمله رو چون فهمید که اینطوری باید، حتی وحشی آمد اسلامش رو اعلام کرده. فقط یک جمله به وحشی گفت دستت بده ولی نگاه تو صورتم نکن که شاید اون احساسات حمزه و خاطره حمزه آدم بیاد، اما اسلامت قبوله. این جمله رو در 3 جمله گفت کسی که پناهنده بشه به مسجد الحرام در امانه، کسی که بره تو خونه در رو ببنده در امانه، کسی که پناهنده بشه به خانه به ابو سفیان اونم در امانه. دید که اون بزرگ سیاستمدار بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم اینطوری اونو ضربه فنی کرد، وگرنه کشتن ابو سفیان مثل آب خوردن بود، کشتن هند مثل آب خوردن بود، ولی این کارو نکرد.